با سلام خدمت همه دوستان. آقا یک کاری که ما انجام میدیم اینجا، بعدی که کفتر رو کپ کردیم 20-25 روز اول این کفتر رو ما میاریم گنجه زیر تور و اینا رو میچرخونیم. راه رفتن یا راه بردن این کبوترها باعث میشه دون رو حذف کنن، بعد آب بهتری بگیرن، به ماهیچه های پاشون کمک میکنه، سیستم گوارشیشون رو قوی میکنه، استقامت بدنیشون رو میبره بالا. اگه عفونتی چیزی تو بدنشون باشه با این راه رفتن از طریق فضله این خارج میشه. بعد شرایط کبوتر خیلی نرمال و یه کبوتر خیلی استواری به شما دست میده. بعد باعث میشه ماده علکی هم تخم نکنن. فقط موقع راه بردن مراقب باشین که اینا بلند نشن. میتونید تو ستای مختلف دورای چوراس 15 تایی 20 تایی این کفتر رو بچرخونید. انشالله که به کارتون بیاد. با تشکر.